اسکرینم رو شیر بکنم. داری تصویر و صدا رو دوستان؟ خب من نسخه آفلاین رو روی شبیه سازم نصب کردم و امروز چون اینجوری که من از پیام دوستان دریافت کردم، ما توی دوستان کسی رو داریم که اپ اینونتور رو درست هنوز کار نکردن، فلذا مجبوریم یه سری از دستورات ابتدایی رو کار کنیم. من ترجیحاً یه سری از دستورات رو الان با نمونه براتون کار میکنم روی همین نسخه آفلاین، چون نسخه آنلاین حقیقتاً روی بعضی از به قول سیستم ها، خصوصا من که دارم هم اسکرین شیر میکنم برای دوستان، هم دارم ضبط میکنم به صورت آنلاین و هم میخوام لایو بگیرم، طبیعتا سرعت اینترنت هم خیلی کم میشه. سیستم قطع و وصلی ممکنه زیاد داشته باشیم، برای همین یه سری از کدای کوچیک رو امروز کار میکنیم تا این مشکلات یا اطلاعات اولیه براتون هضم بشه. انشالله جلسه بعد از اول جلسه شروع میکنیم به کار کردن کلی با وبسایت جدیدمون. برای تست گرفتن به صورت لایو بمونم دوستان، میاد روی منوی تست، لایو تستینگ رو میزنید و توی این اپلیکیشنی که براتون باز میشه این کدش رو روی سیستم تایپ میکنید یا با گوشیتون QR کد رو اسکن میکنید. فقط لطفاً QR هایی که روی سیستم من نمایش داده میشه لطفاً دوستان اسکن نکنید که تایم و وقت کلاس رو به قولی هدر ندیم از این بابت. چرا قطع نشد؟ وصل نشد؟ من اسکرین ها رو هم یه مقداری باید امروز با هم کار بکنیم و به قولی جابجایی بین اسکرین ها رو هم یاد بگیریم، یک کوچولو از دیتابیس های آفلاین هم کار بکنیم و طبیعتاً قوی‌تر و کاملتر برای نسخه اصلی وارد بشیم. حالا متاسفانه این شبیه ساز ما هم فکر کنم اذیتمون میکنه. خب اینم که کار نکرد. حالا بذارید رو همین من توضیحات مختصرش رو بگم دیگه، وقت روی شبیه ساز خیلی نگیریم. ما یک موضوعی رو توی برای فایل کلاس ها دوست عزیز من گفتم بعد از ما قرارمون این نبوده که اصلا فایل کلاس ها رو بخوایم ضبط بکنیم، ولی گفتم به خاطر اینکه عزیزان حواسشون پرت ضبط شدن و اینطور چیزا نشه، انتهای کلاس که در واقع همون 7 جلسه‌مون به اتمام رسید، من توی همین گروهی که تشریف دارید ویدیوها رو براتون ارسال میکنم و همونجا تحت یه پکیج در واقع رایگان هم در اختیارتون قرار میگیره دیگه، هزینه بابتش باز مجزا نمیخواد پرداخت بکنید. یه پکیج در اختیارتون قرار میدم از ویدیوها و راحت همونو میتونید استفاده بکنید. فقط موضوع دیگه ای که ازتون خواهش دارم برای جلسه آتی و ادامه آموزشمون، لطفاً هر مطلبی، هر صحبتی، هر چیزی که در مورد این دوره آموزشی داریم فقط داخل همین گروه در موردش صحبت میکنیم.
نه داخل کلاس‌های درسی برای دانشجویانی که با بنده کلاس دارن، نه داخل کلاس‌های درسی ما در مورد سایت و اپای بیلدر و غیره صحبت خواهیم کرد، نه داخل گروه عمومیمون. بعد از این که حالا به مرور اگر دوستان دیگه جلسات بعدی اضافه تر شد، طبیعتاً پشتیبانی توی همین گروه برای شما و سایر دوستان هم اتفاق خواهد افتاد. برای همین لطفاً تو گروه اصلی در این باره صحبتی انجام ندید، چون بدون تعارف عرض میکنم اولین صحبتی که ما در این موضوعات داشته باشیم تو گروه اصلیمون، من هم اون دوست گرامی رو از گروه اخراج میکنم، هم از داخل این گروه ثانویه‌مون. ما طبعا برای تایم خودمون و هزینه‌ای که شما انجام دادید یه ارزشی قائل هستیم. حالا اون دوستی که دنبال این هست که به هر بهانه‌ای به هر دلیلی یا هزینه‌ای بابتش پرداخت نکنه یا باعث به قولی تخریب ذهن بقیه بشه، بهتره خب استفاده نکنه. و همچنین شما وقتی که تو این گروه هستید 10 نفر 20 نفر 100 نفر هستید، پشتیبانی که بنده به شما میتونم ارائه بدم طبعا کاملتر هست از گروهی که 400 500 نفر داخلش هست. اینم از موضوعی که حالا طبیعتا لطف شما خواهد بود به بنده در قبال کاری که ما در واقع برای ویدیوها میخوایم انجام بدیم. یعنی بنده ویدیوها رو این شکلی در اختیارتون قرار میدم، اون قانون اخلاقی کپی رایتش تحت الحفظ خودتون هست و در ازاش هم توی گروه دیگه صحبتی از این موضوعات نخواهیم داشت. این تا اینجای ماجرا. برای کارکرد ما با دستورات و کلیات اپ اینونتر و اپای بیلدر در واقع آشنایی اولیه رو پیدا کرد. موضوع بعدی که ما توی اپای بیلدر و اپ اینونتر داریم چینش توی صفحه ها هستن، یعنی آشنایی با لیوت ها. توی اپ اینونتر یا اپای بیلدر یا نسخه ادوانسدش راحت ترین چیزی که ما داریم تیبل لیوت ها هستن که گفتم طول و عرض رو میتونیم بچینیم به هر نحوی که دلمون خواست. چرا من میگم تیبل لیوت ها رو استفاده بکنیم؟ ما فرض رو بر این بذارید صفحه پینت بنده رو توی این ابعاد در نظر بگیرید. فکر کنید این یک صفحه اپلیکیشن موبایل شماست. ما قراره توی این اپلیکیشنمون بالفرض یه لیبل، یه تکست باکس اینجا داشته باشیم، یک متنی رو اینجا داشته باشیم، مثلا یک عکسی رو اینجا بذاریم، باز مثلا 2 تا تکست رو یا 3 تا تکست رو اینجا قراره بذاریم و چند تا دکمه هم به این صورت مثلا قراره اینجا قرار بگیرن. باز یه عکس هم این پایین. این شکلی میخوایم صفحه‌مون رو بچینیم. حالا به هر دلیلی، مثلا من یک سفارش اپلیکیشنی داشتم توی مشهد، مال یه مجموعه‌ای بود که میخواستن نرم افزاری رو برای اپلیکیشن موبایلشون بسازن که این نرم افزار کنترل ارتفاع ماشینشون رو انجام میداد و نرم افزار کل کاری که توش داشت فقط باید SMS ارسال میکرد به پنل پیامکیشون، ولی خود کدنویسی ساده بود، ولی چینش دکمه ها توی صفحه دنگ و فنگ داشت. یه دکمه چپ این ور داشت، یه دکمه راست این ور داشت، یه دکمه این بالا داشت، یکی این وسط داشت، یکی این پایین داشت، 6 تا دکمه این ور اون ور داشت. اینهاش خیلی در واقع دنگ و فنگ برای ما روی چینش اجرا کرده بود. برای همین ما ترجیح دادیم به قولی یعنی بنده ترجیح دادم به قولی این موضوع رو هم در موردش صحبت بکنیم که چینش ها رو بتونید درست و اصولی انجام بدید. ما توی اپ اینونتر عادی یا نسخه آفلاین هم فکر کنم نداره، حالا دقیق یادم نیست، سایز اسکرین صفحه رو نمیتونیم از گوشی کاربر بگیریم، چرا که
هر موبایلی که ما توی بازار داریم، اگر فرض کنید اندازه گوشی موبایله، اندازه این گوشی موبایل با این گوشی موبایل اندازش شاید به ظاهر شما توی دستتون که میگیرید یک اندازه باشه، خب ولی رزولوشن یا کیفیت نمایش یا ابعاد صفحه این گوشی مثلا 3800 در 2720 پیکسل، این یکی هست مثلا 1980 در 1080 پیکسل. هر دوتا ابعادشون یکیه، یعنی هر دوتا مثلا 6 اینچ در 6 اینچن، 6 اینچ مثلا به قولی ابعاد سایز اسکرینمون، ولی رزولوشن کوچیک و بزرگه. خب ما زمانی که میایم با اپ اینونتر برنامه رو مینویسیم یا با اندروید استودیو فرقی نمیکنه، زمانی که میایم این برنامه رو مینویسیم با وجود اینکه میایم سایز اسکرین رو 100% قرار میدیم، نمیدونم دکمه ها رو متناسب با بقیه تنظیم میکنیم، ولی تصاویری که غالبا تصاویری که داخل دکمه ها یا ایمیج ها و امثال هم قرار میدیم توی تغییر سایز صفحه به هم میریزن و ما باید راهی رو پیدا بکنیم که اینها رو بتونیم به صورت لایو ابعاد بدیم، یعنی همزمان با اینکه اپلیکیشن اجرا میشه سایز تمام اجزای داخل صفحه‌مون تنظیم بشن. این راهش رو من توی نسخه آنلاین انشاءالله تو جلسات بعدی حتما خواهم گفت، ولی زمانی که ما طول و عرض این اسکرین رو داریم و چینش رو هم میدونیم این چینش هست دیگه، میتونیم تقریبا قیاس بزنیم این صفحه گوشی ما تقسیم شده به مثلا 1 2 3 4 5 6 قسمت، به 6 قسمت تقسیم شده. مشکل از اینترنتتونه فکر میکنم، اگر صدا رو مشکل دارید مشکل از اینترنت خودتونه. ما فرض رو بر این میذاریم که این صفحه‌مون به 6 قسمت، یعنی به 6 ردیف رو، کالمنش رو هنوز تنظیم نمی کنیم، روی این تقسیم بندی داریم ما کار میکنیم. پس میایم میگیم این مربع سایز گوشیمون، یا بذارید من یه تیکه دیگه به این صفحه اضافه کنم، بزرگتر رسمش بکنم که به قولی کامل راحت دیده بشه. اینم یه خط برای جدا سازی این تیکمون. خب این رو فرض میکنیم اسکرین صفحه‌مون هست. حالا توی این اسکرین صفحه‌مون ما گفتیم میایم از تیبل لایوت استفاده میکنیم. تیبل لایوت ها طول و عرضشون که مشخصه، ما فعلا اولیه رو میذاریم 100% در 100%. کالمنش تعداد ستونهای اینجوریمون یک دونه است بالفرض و تعداد ردیفمون 6 تاست. حالا ما توی این که نمیخوایم بذاریم، بیایم روی همین پینتمون روی این اجرا کنیم. پس یه دونه ما میایم اینجا مربع میکشیم بالفرض 6 تایی، 1 در 6. بیایم رنگ این رو من تغییر بدم، اینم مثلا فکر کنید یک دونه تیبل، این یه دونه تیبل با خط من بیام بکشم براش که 6 تا بشه، مثلا این یکی، این مثلا 2 تا. این موضوع صفحه چینی رو دوستان خیلی دقت بکنید، واقعا براتون مهمه. این 3 تا، این 4 تا، اینم 5 تا و 6 تا. این 1 2 3 4 5 6 تا. این تا اینجا. میایم سراغ
تیکه کردن بقیه اجزای صفحمون. یک دونه اینجا داریم که تقسیم بر 2 شده، پس طبیعتاً داخل این تیکه بالاییه باز باید یه دونه تیبل لیوت دیگه اضافه کنیم. داخل این میایم یه تیبل لیوت دیگه اضافه میکنیم که این تقسیم بر 2 شده. خب این از این. پایینیه چیه؟ یکم این ورش فاصله داره، یکم این ورش فاصله داره، وسطش یه چیزیه. پس اینم طبیعتاً یه تیبل لیوتی داریم، مجدداً یک ردیف در 3 ستون. این 1 ستون، این هم 3 ستون. بعدیمون چیه؟ حالا من نامرتب کشیدم ولی طبعا یه تیبل لیوت 3 ردیف است. پس اینم معمولیه دیگه، 3 ردیف، این یه ردیف، اینم 2 و 3 ردیف. اینم از این. اینجا چیه؟ 1 2 3. پس باز داخل این یه تیبل لیوت دیگه داریم که اینم شده 3 تیکه. این یه تیکه، این 2 تیکه و اینم 3 تیکه. و بعدی هم طبیعتاً به همین نحو اینم یه تیبل لیوت دیگه که اینم 3 تیکه شده، این یه تیکه، اینم 2 و 3 تیکه. و آخری هم طبیعتاً یه تیبل لیوت کامله که اصلا هیچی میتونیم توش نذاریم، خودش هست. حالا میرسیم به بخش سایزدهی. من این طورم حالا فقط بکشم که فقط همش یکسان باشه. میرسیم به بخش سایزدهیمون. توی سایزدهی ها ما اینجا یه دونه شی داشتیم، اینجا یه دونه داشتیم، اینجا یه دونه، این اینجا و طبیعتا اینجا. حالا ما روی کلیات اگر بخوایم نگاه بکنیم روی همین صفحه، میدونیم که این صفحه‌مون به تبع تقسیم به 6 شده از دید هاریزونتالمون. درسته؟ از طرف هاریزونتال یا هیتمون تقسیم بر 6 شده. پس با دستوری که بعداً کار خواهیم کرد، اولین الگوریتم یا دستوری که داریم اینه که بیایم بگیم بر اساس حالا اون نیازی که خودمون میچینیم، اگر اینو تقسیم بر 6 بگیریم تقریبا میشه مثلا 100 تقسیم بر 6 میشه 16%. خب پس میایم میگیم اینمون هست 15%، مثلا این هست 13%. ذهنی اینا رو داریم میذاریم دیگه. این 16%، اینم 16%، اینم 17% مثلا. حالا از تجمیع اینها با هم ببینیم چقدر میمونه تا بشه به 100%، تا اینا رو دیگه با هم کوچیک و بزرگ کنیم. این عددش محاسباتیه دیگه طبیعتاً. 16 و 16 و 17 و 13 و 15، 77%. 23% هم موند برای این، اینم 23%. درسته؟ ما فقط هیتش رو محاسبه میکنیم دیگه، ویدش رو وقت به قولی از کلاس نمیگیریم دیگه، خودتون میدونید چجوری محاسبه میشه. ما توی یک متغیر یا اینیشیالایز وریبلی که توی کد نویسیامون داشتیم، من کدش رو بهتون میگم. توی یک متغیری با توجه به دستورش چیزی داریم به نام اسکرین سایز. مثلا اسم متغیرمون رو میذاریم اسکرین
screen size. درسته؟ این تا اینجا. پس میایم توی پینتمون که میخوایم کدش رو الگوریتمش رو بنویسیم. اسکرین سایزمون مقدارش هست هیت دیگه، بزرگ است، مثلا هست 3880. حالا ما اینو تشخیص دادیم خودمون 15%شه، این 23%شه، این 13%شه و الی آخر. طبیعتا هر عددی ضرب در اون درصده میشه مقدارش دیگه. ما اگر از 100 15%ش رو بخوایم میزنیم 100 ضرب در 15% میشه 15. پس 3880 هم ضرب در 15%. حالا هر عددی رو بهمون بده دیگه برامون چندان اهمیتی نداره دیگه، عددش لایو داره در واقع محاسبه میشه. پس اینجا هم ما همینو میگیم این تیبل لایوتمون، این تیبل لایوت بود دیگه، میگیم مثلا تیبل لایوتمون دات هیت مساوی باشه با این متغیر اسکرین سایزمون، اینم اینجا اسکرین سایز تقسیم بر، یا چرا تقسیم بر، همینجا بزنیم ضرب داره و درصدی که خودمون داریم 15%. این شد از اولی. دومی چی میشه؟ دومی هم به همین نحو مجددا میایم میزنیم تیبل 2.height مساوی اسکرین سایز ضرب در 23% و الی آخر. روی ویدم به همین نحو ما یه متغیر داریم که به صورت لایو اولین اجرای اپلیکیشنمون این دوتا عدد رو از گوشی برامون میگیره و به تب توی یه متغیری برامون قرار میده. حالا محاسبه میکنیم و اینها هر سری با هر چینشی مجددا تغییر میکنن و به راحتی تقسیم بندی میشه. رسپانسیو کردن برنامه رو، الگوریتمش رو متوجه شدن همه دوستان؟ اگر متوجه شدید که بریم سراغ ادامه مطلبم. سوالی هم اگر هست بگید ها. طبیعتا درصد رو آره خودتون تعیین میکنید دیگه. درصد رو ما بر اساس طراحی که داریم انجام میدیم خودمون مشخص میکنیم ذهنی. فرضاً شما توی فتوشاپ اگر بخواید اینو طراحی بکنید، یک بک‌گراندی، اولین کاری که ما توی طراحی اپلیکیشن داریم همینه، میام یه بک‌گراندی برای این اپلیکیشن میسازیم. در نظر میگیریم اینجا 2 تا دکمه است، اینجا 4 تا تکست، اینجا یه عکس، مثل همین چیزی که این اول من اینجا کشیدم، مثل همین میایم یه شمایی در واقع از اپلیکیشنه برای خودمون درست میکنیم. حالا این رو توی فتوشاپ هم میتونید درصدش رو بگیرید، چشمی هم میتونید بگیرید و الی آخر. طبیعتا خودتون محاسبهش میکنید. همچنین زمانی که شما دارید اپلیکیشن رو خودتون طراحیش میکنید، برفرض توی محیط اپای بیلدر یا اپ اینونتر فرقی نمیکنه، دارید خودتون این نرم افزار رو اینجا طراحیش میکنید توی دیزاینرش، اینجا میتونید درصد رو خودتون دستی بدید دیگه، که ویوش رو روی یک مدل گوشی ببینید. حالا روی سایت جدید که کار بکنیم، یکی از خوبیایی که داره اینه که شما میتونید حتی بیاید گوشی تعیین کنید، بگید آقا من گوشی دستم نوت 10، میخوایم ببینم روی نوت 10 چه شکلیه. همینجا بیاید باز بگید حالا میخوایم ببینم روی S9 چه شکلیه.
یا میخوایم ببینم مثلا روی نوت 5 قدیمی چه شکلی میشه. اینجوری با یک دونه گوشی که گوشی خودتون فرضاً هست تست رو میکنید، ابعاد درصدی دستتون میاد چیه. حالا بر اساس همون درصد شروع میکنید به چیدن. زمانی که درصد تعیین میکنید روی این مدل پینتی که من گذاشتم، اگر ما یک تیبل لایوت، این اولی قرمزه که اینجا کشیدیم، اگر اون تیبل لایوت رو طبیعتا بذاریم ویت و هایتش رو 100% کنیم، بلا استثنا دیگه اسکرول نداریم. اگر ما این تیبل قرمز اوله رو نذاریم و برای هر کدوم بیام یه درصدی بیشتر از 100، یعنی اگر همین قرمزه رو شما 102% بذارید، 101% بذارید، اسکرول براتون میذاره. طبیعتا بستگی به این داره که شما میزان درصد دهی که میکنید چقدر کوچکتر بزرگتر از درصد اسکرین عادی باشه. دوستان برای ویدیو این بار سوم چهارم دارید میپرسید، عرض کردم بعد از تمام شدن کل کلاس ها من لینک ادیت شده و ویرایش شدهش رو براتون میفرستم. این ویدیو رو الان بذارم براتون 100% صدام اذیت داره، خش و خش داره، اینا رو ویرایش میکنم. جلسه آموزشیمون که هفته آینده چهارشنبه اگر به اتمام رسید، پنجشنبه نهایتا تا ظهر لینک ویدیو رو توی گروه براتون میذارم. خب برگردیم سراغ ادامه آموزش. اگر احیانا دوستان من تونستم تایم خالی، بدون تعارف میگم، اگر تونستم تایم خالی پیدا بکنم زودتر آمادهشون میکنم، جلسه به جلسه براتون میذارم، یا یک لینک توی حالا سایت یا اپلیکیشن بهتون میدم که تحت اون اپلیکیشن برید هر جلسه که بارگذاری شد ببینید. ولی با توجه به تایمم فکر نمی کنم برسم دیگه، من قولی رو نمیدم که نتونم اجراش بکنم. شما برآوردتون رو بذارید برای همون جلسه آخر، هفته آینده است دیگه، یه هفته است. فعلا من با آشنایی داریم میریم. این پس دوستان شد برای ریسپانسیو کردن برنامه‌تون تا این بخش. یک بخش دیگه ای ما توی برنامه‌مون داریم، اضافه کردن صفحات مختلف به برنامه است. ما توی اپ اینونتر عادی خیلی اتفاق افتاده، برای خود بنده تا الان بارها اتفاق افتاده. زمانی که اپ اینونتر معمولی رو اجرا می‌کنید، یه صفحه رو دارید، این صفحه رو درست کردید، حالا مشتریتون اومده بهتون گفته من یه اسپلش اسکرین میخوام صفحه اولم بیاد، یا این چیزی که شما درست کردین نمیخوام صفحه اولم این باشه، میخوام یه چیز دیگه باشه. شما مجبورید یه پروژه جدید ایجاد بکنید که صفحه اولش یه چیز دیگه باشه، صفحه دوم به بعدش رو در واقع بیاید از همون اطلاعات استفاده کنید. یه چیزی که این دوتا نسخه اپای بیلدر دارن، کپی گرفتن از همین سن هست یا اسکرین هست. شما این رو ساختید، کلی هم توش دنیایی توش کد دارید، حالا اومدن گفتن این اسکرین اولیه این نباشه، میتونید کپی سن رو بزنید اسکرین 2، اوکی. این میاد براتون یک دونه فایل دیگه میسازه، یه فایل نه، یه صفحه دیگه میاد میسازه. نگاه کنید، یه اسکرین 1، یه اسکرین 2. حالا چرا کار نکرد؟ 2 تا اسکرین میسازه با همین محتوا. احتمالاً ما تو کدامون ایراد داریم. آره ساخت. این شد اسکرین 1مون، دقیقاً محتوا و کداش همونه. این هم میشه اسکرین 2مون که من زدم اسمشو هوم، بازم کد و محتواش همونه. یعنی همین دیتاها به صورت کامل اومدن روی یک اسکرین دوم قرار گرفتن. حالا شما توی اسکرین اولیتون هر بلایی خواستید سر اینا بیارید دیگه اصلا پاکش کنید، عوضش کنید، یه چیز این شکلی. پس اینم مد نظرتون داشته باشید. حالا اگر اتفاق اینجوری نبود، خواستید صفحه برنامه‌تون اضافه کنید، اد اسکرین رو میزنید و یه اسم براش در نظر میگیرید، مثلا صفحه فرض بفرمایید رجیستر. این هم شد صفحه دوممون. حالا چجوری بین این صفحات جابجا بشیم؟ این که من گفتم صفحات رو
و یه سری اطلاعات رو بدم برای همین بود که باز ادامه داریم مباحث پیشرفته تر رو میگیم، هی بر نگردیم به مطالب ابتدایی تر. ما توی صفحات اول از همه این رو مد نظرتون داشته باشید، توی اپ اینونتر و اپ های بیلدر عمده کامپوننت هایی که توی یک اسکرین استفاده میکنیم توی اسکرین های بعدی قابل استفاده نیستند و باید مجددا دیتا های اضافه بشه. مثلا اگر ما توی اسکرین یکمون اومدیم یه دیتابیس از بخش استوریج ها به برنامه‌مون اضافه کردیم، یه تاینی دی بی به برنامه‌مون اضافه کردیم، اطلاعاتی که این تو ذخیره شده توی همین اپلیکیشن قابل دسترسیه، ولی اگر خواستیم توی اسکرین دوممون استفاده کنیم اینجا هم مجددا باید یه تاینی دی بی اضافه کنیم و اطلاعات رو بگیریم. فقط توی نسخه آنلاینی که ما داریم کار میکنیم برای بعضی موارد مثل فلوتینگ باتن یا منوهای اسلایدی که از بغل داریم، برای اینجور مواقع یا اینجور کامپوننت ها، چون این منوها دیگه یک بار تعریف میشن، چیز قشنگی نیست که ما توی هر صفحه که وارد میشیم هی بیام لیست منوها اضافه کنیم، گزینه‌هاشو کم و زیاد، چیز مسخره‌ای میشه دیگه. یک سری از کامپوننت ها هستن که بی دردسر یک بار اضافه میشن، اسمش هم این ساید باره. اگر ما ساید بار رو به برنامه‌مون اضافه کنیم همون منوهایی هست که عرض کردم، توی یک اسکرین اضافه میشن، توی تمام اسکرین ها دیگه قابل استفاده است، دیگه نمیخواد در واقع توی هر اسکرین اینها رو تغییر بدید. این موضوع رو مد نظرتون داشته باشید. حالا ما بین اسکرین ها میخوایم جابجا بشیم. مثلا توی اسکرین یکمون میخوایم اگر این دکمه جدیدمون رو زدیم صفحه دوممون باز بشه، این صفحه هوممون باز بشه، مثلا قرار این کارو بکنیم. بیایم تو همین اسکرین یکمون، اینو اول من رینیم بکنم، بزنم مثلا open home btn مثلا، اینم اوکی و میایم توی بخش بلاکمون دکمه‌مون اسمش بود open home btn، روی ایونت یا رویداد کلیکش میخوام بنویسم. پس میام اینجا، کدای قدیمیمون قاطی نشم با هم، میام اینجا روی هر کدوم از این اسکرین هایی که ما اینجا اضافه میکنیم دستوراتمون میاد تو بخش کنترل برای باز کردنش. یه گزینه داریم به نام Open Another Screen، یه گزینه داریم به نام Open Another Screen with Start Value. فقط این موضوع رو دقت بکنید، دستورات Open Screen و Close Screen باید آخرین دستور قرار بگیرن. یعنی چی؟ نگاه بکنید این دستورات رو، من یکم اینو زوم بکنم صفحه رو اگر احیانا دیده نمیشه. پایین این دستورات یک لبه داره، یعنی به شما اعلام میکنه میتونید یک چیز دیگه بهش اضافه کنید، ولی پایین این دستورات اوپن چیزی نداره. این یک موضوع دوم، وقتی که صفحه جابجا شدید به صفحه جدید دیگه اجرا کردن دستورات معنی نداره دیگه، این صفحه طبیعتاً بسته شده در واقع، یعنی کارکردی برای در واقع شما دستوراتش طبعا نخواهد داشت. پس تمام دستوراتمون رو ما توی اینا هر چیزی که خواستیم می نویسیم، آخرین دستورمون این هست که این صفحه رو باز کن. حالا اینها رو من پاک کنم تا بریم سراغ باز کردن صفحه. اگر اوپن آنادر اسکرین رو زدیم بی دردسر میایم فقط جلوش با تکست اسم صفحه دوممون رو می نویسیم. اسم صفحه دومم بود هوم با اچ بزرگ، پس داخل اینم می نویسم اچ بزرگ OME. از این به بعد اگر روی این دکمه کلیک بشه به تب صفحه دوم باز میشه و محتویات صفحه دوم دیده میشه.
این اولین موضوع. حالا توی صفحه دوم هم دیگه دستورات خودمون رو داریم و الی آخر. ما توی کامپوننت هایی که به برنامه‌مون اضافه میکنیم گفتم خصایصمون قابل دسترسی هست. این خصایصی که توی پروپرتیز بار بود. ما اسکرینمون هم به صورت مجزا خصیصه داشت دیگه، خود اینها قابل تغییرن. همچنین خود اسکرین یه سری خصایص رو داره، یه سری رویدادها یا ایونت ها رو داره. به عنوان مثال رویداد اینیشیالایز رو داریم، یعنی زمانی که برنامه اجرا شده و صفحه داره گزینه ها رو کنار همدیگه میچینه، این میشه رویداد اینیشیالایز. یا رویداد مثلا اینیشیالایز منو، یعنی زمانی که صفحه ساخته شده داره گزینه‌های منو رو میسازه. یا نمیدونم رویداد آدر اسکرین کلوز، یعنی زمانی که یک صفحه بسته شد برگشتیم روی این صفحه. یا رویداد مثلا بک پرست که خیلی کاربردیه، توی تمام اپلیکیشناتون این رو بذارید. اپ اینونتر عادی متاسفانه این رو نداره. برای چی هست؟ شما مثلا توی گوشیتون یه اپلیکیشن رو باز کردید، دکمه بک رو کاربرتون یه بار زد، دینگ صفحه بسته نشه، از برنامه نیاد بیرون. این رو میذاریم بابت اینکه اگر کاربر دکمه بک رو زد مثلا ازش بپرسیم، بگیم آقا واقعا میخوای از برنامه خارج بشی؟ یه پیغام بدیم یس و نو داشته باشه. حالا اگر یس رو زد بگیم خب خارج شد. این برای این موضوع است. این رو حتما بذارید، حالا کارکردش رو میگم. در این حال گفتم پس اینیشیالایز مال موقعیه که صفحه داره بارگذاری میشه، یه سری اطلاعات رو میگیره و داخلش قرار میده. حالا ما توی این صفحمون یه کاربری رو داشتیم، اومده اسم و فامیلش رو توی این دوتا تکست زده، دکمه ثبت نام رو هم زده، ثبت نام کرده. صفحه دوم رو باز میکنه. ما میخوایم اسم و فامیلی که اینجا کاربرمون یه بار زده رو توی صفحه دومیه دوباره ازش نگیریم. میخوایم بگیم با همون اسم و فامیلی که زده توی این صفحه نمایشش بده. یا فرقی نمیکنه، حالا با توجه به نیازی که شما دارید، مثلا نمیدونم اگر کد ملی داره، نام کاربری داره، ایمیلی داره، توی یک صفحه اگر دریافت کردید دوباره تو صفحه دوم نیاید همه این کدا رو بنویسید. تو صفحه دوم فقط یه دیتایی رو بین دو تا صفحه با هم دیگه در واقع سند و رسیو کنید. برای این کار ما توی صفحه اولمون، بذارید من یه دو تا از اینها رو پاک کنم، این دو تا صفحه خیلی شبیه هم دیگه، با هم دیگه قاطیشون نکنیم. خب ما توی صفحه اولمون گفتیم زمانی که این رو میزنیم اینجا بیاد بزنه open another screen و هوم رو باز کنه. حالا میخوایم یه مقداری بهش پاس بدیم. پس میایم از داخل کنترل گزینه open another screen with start value رو میزنیم. این رو میذاریم، بهمون میگه کدوم اسکرین میخوای اجرا بشه، میگیم اسکرین هوم. استارت ولیویی که میخوای بفرستی چیه؟ ما اومدیم توی این فایل قبلیمون متغیرهای مختلفی رو تعریف کردیم. لیست بود، استرینگ بود، اینتجر بود و غیره و ذالک، فرقی نمیکنه. در نهایت ما میخوایم یک متغیری رو یا یک مقداری رو، فرقی نمیکنه، عرض میکنم چه حالا تکست باشه چه متغیر، هیچ تفاوتی نداره، چه عدد. ما اینجا میتونیم استارت ولیو رو یه عدد بذاریم، میتونیم یه تکست بذاریم مثلا، یا میتونیم مقدار این متغیر رو مثلا بذاریم که سایز اسکرینمونه یا اسم و فامیل کاربرمونه، فرقی نمیکنه دیگه. یک مقداری خودمون میدونیم چه مقداریه، یه مقداری رو میخوایم پاس بدیم به صفحه بعدی. اینو میزنیم و دستورات صفحه اولمون انجام شده. حالا توی صفحه یعنی مقادیر پست شده به صفحه دوممون. حالا چجوری توی صفحه دوممون این رو دریافت کنیم؟ میایم توی صفحه دوممون
گفتم اسکرینمون، این کداشو من پاک کنم قاطی باز با هم نکنیم. گفتیم توی صفحه اپلیکیشن ها هر صفحه‌ای که میخواد اجرا بشه یک ایونت یا رویدادی داره به نام اینیشیالایز. اگر یادتون باشه این رو خدمتتون عرض کردم. ما هم میایم روی هوممون یا اسکرینمون کلیک میکنیم، رویداد اینیشیالایز رو میگیریم میکشیم اینجا. حالا یک راهش اینیشیالایزه، یعنی یه موقع است ما میخوایم مقدارمون هم صفحه باز شد مقداره بیاد، یه موقع هست ما توی دکمه میخوایم اینو بذاریم، فرقی نمیکنه، یه دکمه رو زدیم اون مقداره رو بگیره، میایم دستوراتمون رو روی رویداد کلیک مینویسیم، فرقی نمیکنه. من اینیشیالایز رو تعامداً عرض کردم که بدونید همچین ساختاری رو داریم، تفاوتی نمیکنه. برای این موضوع ما یه متغیر رو دیگه فرستادیم، مقدار یه متغیر رو فرستادیم. حالا این مقدار گفتم دیگه میتونه عدد، متن، آرایه، هر چیزی میتونه باشه. توی اینیشیالایز رویداد صفحه دوممون اول میایم، معقولش اینه اول بیایم یه متغیر از جنس همون چیزی که اون بردادیم، اگر لیست، اگر متن، اگر استرینگ، فرقی نمیکنه. یه متغیر اول تعریف بکنیم که بدونیم چیه. مثلا من اینو میذارم get page start، مثلا اینجا نوشتیم، اینم get page start، اینم اسم متغیرمون مثلا. حالا توی اینیشیالایزمون میایم میگیم این اسکرینمون، توی کنترلمون یه گزینه ای داریم به نام get start value. میایم میگیم این متغیرمون حالا اگر لیسته عرض کردم اینجا از نوع لیست، اگر تکست هرچی هست متغیره باید از همون جنس باشه. میگیم این متغیرمون برابر باشه با همین get start value. یعنی شما اگر آرایه رو من از همین باب توضیح دادم بهتون، اگر توی این صفحه قرار اسم فرد، فامیل فرد، موبایل فرد، کد ملی 10 تا قلم رو بگیرید، پس میاد یک لیست 10 قلمه تعریف میکنید. اینجوری ما الان این رو لیست تعریف کردیم، 10 تا قلم هم بهش اضافه کردیم قبل از مثلا این اوپن هومه، حالا 3 تا ما اضافه کردیم، پس 3 تا مقدار رو انتقال دادیم. حالا این که من میگم اسفامیل و غیره، ممکنه شما مقادیرتون یکیش اسکرین سایز باشه، یکی نام کاربری باشه، یکی چه میدونم مثلا متن فلان تکست باکستون باشه، حتما نباید به هم دیگه ربط داشته باشن این مقادیر. توی اسکرین دوممون هم به همین نحو، پس این رو من به جای تکست باید بیام از جنس لیست تعریف بکنم و اینجا هم عیناً همون مقادیر میاد داخل این لیستمون میشینه. و حالا باز برای دسترسیش که گفتم دیگه، میایم میگیم مثلا select list item از فلان لیست، ایندکس مثلا دومش که میدونیم ایندکس 2 همیشه مثلا فامیل طرف هست. اینجوری میتونیم پس به این چیزا هم دسترسی داشته باشیم. این هم نقل و انتقال در واقع بین دو صفحه مختلف. برای اینجا اگر برای اسکرین ها سوالی هست بفرمایید، من در خدمتم. سوال
یک دونه ارسال میشه دیگه. الان مثال همینو زدم قربونت. شما اگر چند تا مقدار میخوای بفرستی، مثلا طبق گفته خودت میخوای یه آرایه بفرستی به علاوه 2 تا متغیر، پس قبل از ارسالت حالا اینها الگوریتم برنامه نویسی، یعنی تو باید به عنوان یه برنامه نویس بسته به اون چیزی که دوست داری در واقع کدت رو بنویسی. ولی من باشم میام یه لیست دیگه، مثلا این لیست رو من اینجا توی اسکرین یکم دارم. خب این لیست رو من اینجا اومدم تعریف کردم. یه جایی از برنامه هم این مقدارا براش ست شدن. خب این مقدارا هم یه جایی براش ست شدن. من اگر باشم میام اول یک لیست دیگه میسازم، از همین یه داپلیکیت میکنم، اسمشو میذارم حالا مثلا اسکرین سایز 2. خب بعد میام میگم اسکرین سایز 2 مساوی باشه با اسکرین سایز 1، یعنی هر چی تو آرایه اولیه هست بریز تو آرایه دومیه. بعد از اینکه این کارو کردی بیا توی لیستم add item to list کن، به لیست دومیه 2 تا متغیرم دارم، مثلا همین متغیر نام 1 دونه متغیرمه، یک نام 2 هم یه متغیر دیگه است، مثلا اینم نام آندرلاین 02 که حالا یه مقداره رو دیگه گرفتم فرقی نمیکنه. اینجا میام میگم به آیتمش یه دونه اینجا اد آیتم کن، یه دونه دیگه هم اد آیتم تو این لیسته دارم، اینم نامبر 2، اینم اد آیتم کن. حالا اگر لیست اولم 3 تا عنصر داره، حالا دیگه شما اعدادش رو متغیر ببین، 300 تا عنصر داره، من اینجا کردمش 302 تا، اگر 20 تا دیگه هم هست شده 322 تا. بعد میام انتهای کار هم آرای دومیه رو میفرستم دیگه، آرای جدیدم رو میفرستم. توی هوم هم میدونم 300 تا ایندکس 1 تا 300 هم اطلاعاتم هست، 22 تا ایندکس آخرم این متغیر جدید است. گرفتی؟ من منظور شما رو متوجه شدم که میخواید توی یک آن چند تا متغیر و مقدار رو جدا جدا بفرستی، ولی اون دستور فقط یک آرگومان داره. پس شما باید برنامه رو در واقع کلا بذاری سرش. یه جور این شکلی در واقع ما داریم انگار کلا میذاریم سر این ماجرا. اینم پس شد از موضوع اسکرین هامون. یه چیز دیگه بعد دوستان ما توی کد نویسیمون داریم، توی تمام زبانهای برنامه نویسی هم هست، پروسیجرها یا فانکشن ها هستن. اینا خیلی کاربرد دارن یعنی ما رو کمک میکنن توی این موضوع که کدهامون کوتاه‌تر بشه. به چه نحوی؟ برفرض ما هر سری مثلا میگم 5 تا فیلد اسم داریم مثلا حالا شما توی هر چیزی مثالش رو خودتون تست کنید. ما 5 تا اینجا فیلد داریم، 5 تا شماره موبایل میخواد وارد بکنه، توی یک فرم هست. یا باید بیایم اینجا ببینم پاک کردیم کدش رو، اینه مثلا. خب یا باید بیایم توی کد هامون 5 بار اینو بنویسیم 5 بار برای نامبر یکمون، باز برای نامبر باز اینو داپلیکیت کنیم، برای تکست باکس دوممون باز داپلیکیت کنیم برای تکست باکس سوممون و الی آخر. یا باید این کارو بکنیم که کار معقولی نیست و گاهن ممکنه پیش بیاد که ما چندین فیلد داریم که تعدادشون برامون مشخص نیست، باید توی یک حلقه ای چیز قرار بگیره. اینجور مواقع میایم از فانکشن ها یا توابع یا پروسیجرها استفاده میکنیم.
کارکرد پروسیجرها چیه؟ اینجا روی پروسیجر کلیک میکنید، گزینه اولش رو برمیدارید میکشید داخل صفحتون. این پروسیجرها یه چیزی مثل همین رویدادهای کلیک و غیره هستن که با اسمشون قابل شناسایی هستن. خب این یه دونه دستورمون رو ما میایم میذاریم داخل این. حالا هر زمان خواستیم این دستور اجرا بشه میایم داخل پروسیجر کال اسم اون پروسیجر. اینجا هم برای این پروسیجر ما میتونیم اسم بذاریم، مثلا اینو بذاریم validate، مثلا validate mobile. حالا هر جایی که خواستیم استفاده بشه، مثلا توی این دکمه‌مون میخوایم استفاده بشه، میایم این رو اینجا قرار میدیم. اگر 5 بار یا توی حلقه بود 5 بار پشت سر هم قرار میدیم. حالا این پروسیجر یه قابلیت دیگه هم داره برای این موضوعی که مثال زدم. مثلا ما میخوایم بگیم این پروسیجره یه مقدار ورودی هم داره. اگر همین شکلی اجرا بشه که ما داریم هر سری نام سه رو چک میکنیم دیگه. من نمیخوام هر سری نام سه دات تکست چک بشه، میخوام هر سری اون مطلبی که من میفرستم بررسی بشه. یه بار نام یکه، یه بار نام دوه، یه بار نام سه، 5 تا موبایل دیگه. میام روی پروسیجرم، روی این ستینگ یا چرخ دندش میزنم، یه گزینه داره بنام اینپوت. این اینپوت رو میام میکشم این تو. اگر 2 تا خوب ورودی داشت 2 تا میکشم این تو. مثلا ما حالا 3 تا میکشید دیگه، فرقی نمیکنه. اگر نگاه بکنید این 2 تا رو، اینو و اینو، من با هر بار کشیدن یک دونه اینجا یه گزینه به اینجا اضافه میشه، یه گزینه به اینجا. پس به صورت نرم ما یک آرگومان ورودی تنظیم میکنیم فعلا این بگیره. این 3-4 تا مازادش رو من پاک میکنم، هیچ. ما میخوایم یه آرگومان ورودی بگیره، اونم متنیه که میخوایم بدیم. اینجا هم میام اسمشو به جای x خودم تنظیم میکنم، اسمشو میذارم مثلا text box value مثلا. خب روی این که وایسم مثل متغیرها میبینید بازم get و set داره. من get همینو میگیرم. حالا get این رو اینجا میام مقایسه میکنم، میگم لنس get چیزی که گرفته رو بده به من. میام جایی که فراخونیش میخوام بکنم، به هم میگه این آرگومانه مقدارش چقدر باشه، چی باشه. میگم مقدارش این باشه، تکست 3 دات تکست باشه. حالا سری بعد که میخوای این رو باز فراخونی کنی، مقدارش تکست مثلا 2 دات تکست هم باشه. سری بعد که خواستی فراخونی کنی، مقدارش مثلا تکست 1 باشه. اینجوری هر سری که این دستورات اجرا میشن، میبینید الان چقدر کوتاه شدین. من یه دونه از این دارم با 4 خط اینجا، ولی اونجا این 10 خط باید میشد ضرب در 10 میشد 100 خط، اینجا شد فقط 10 خط. این از این. یا حتی اگر خواستم اینو هنوز هم کوتاه‌تر کنم، میتونم این رو بکنم یه حلقه. بیام بگم آقا من یه حلقه دارم، 5 بار قراره به چرخه مثلا. حالا توی هر باری که میچرخه، این فانکشن هم بندازم توی اون، بگم مثلا حالا روی تکست باکس ها این رو نمیتونیم ما اجرا بکنیم، روی لیستا باید طبیعتا بذاریم. بیایم بگیم select index from list. لیستم چیه؟ مثلا اسکرین سایز 2 لیستمه. اندیس لیسته چی باشه؟ نمیام بزنم دوباره 1 2 3 4 5، همین شمارنده حلقم، همین نامبر، این میشه اندیسش. یعنی باز 10 تا خطم هم کردم، 2 تا خط. این حلقه 10 بار اجرا میشه. حالا من 5 زدم، اینم 10. این حلقه 10 بار اجرا میشه.
اندیسای داخل این هر 10 تاش بررسی میشن یک بار. من قبل از این اگر بیام اینجا مثلا بگم این اسکرین سایزم مساوی میک لیست مثلا 3 تا عنصر 10 تا عنصر 20 تا عنصر، اینم نام 1 نام 2 و نام 3. گرفتید مطلب دوستان؟ یعنی ما توسط این توابع فانکشن‌ها یا پروسیجرها میتونیم خطوط برنامه‌مون رو کوتاه‌تر بکنیم و همچنین یک سری دستورات پرکاربرد رو چندین بار توی طول برنامه‌مون بیایم فراخونیشون بکنیم. اینجوری در واقع راحت‌تر میتونیم کدها رو بنویسیم. اگر تا اینجا سوالی هست بفرمایید، اگر نیست بریم سراغ یک توضیح کوچیکم در مورد دیتابیس های تاینی دیوی خدمتتون بگم و فکر میکنم این جلسه رو تمومیم. اگر 1% دوستان، من این رو قبلا هم توی گروهمون زده بودم، دوستانی که هیچ اطلاعاتی در مورد اپ اینونتر ندارن، اگر 1% مطالب امروز براشون سنگین بود، ویدیوهای مطالبی که عرض کردم توی گروه و کانال اصلیمون هست، تو اون گروه کانال بزرگمون هست، اونجا میتونید بگیرید بازبینی بکنید. چون من اینو 3-4 روز قبل هم توی گروه خودمون عرض کردم به دوستان. هر کدوم از دوستان آشنایی ابتدایی در واقع با اپ اینونتر نداره، میتونه اون ویدیوها رو یه بازبینی بکنه که به قول خیلی از کلیات کلاس عقب نباشه. توی دوستان اصلا ما داریم کسی رو که هیچی اپ اینونتر کار نکرده باشه؟ یعنی این مطالبی که الان گفته باشم براش همش جدید باشه یا 50%ش جدید باشه؟ اگر هست بدون تعارف اعلام بکنید تا من 100% با جزئیات بیشتری ادامه تدریسم رو پیش برم. خیلی بحث تخصصی تر نکنیم. بقیه دوستان همه میدونستن اطلاعات رو. اوکی، من کانال دیگر رو هم گذاشتم. این کانال اپهای بیلدر توی گروهمون هست. توی این کانال یه سری ویدیوهای کم حجم و کیفیت پایینتر هست. همین مطالب این جلسه رو ما تقریبا توی نصف ترم به دانشجوها، شاید حالا نصف ترم نه، توی 4 جلسه 5 جلسه توی دروس معمولیمون به صورت با جزئیات بیشتر طبیعتا تدریس میکنیم. چون دانشجوها طبعا خیلیاشون مثل حالا دوستانی که الان تشریف دارن و اطلاعات دارن، خیلیاشون ممکن آشنایی اولیه‌ای نداشته باشن با این مطالب. برای همین مجبور بودیم یه سری چیزها رو طبعا از ابتدا توضیح بدیم. خب من یه موضوع کوچیک دیگر رو هم در مورد بفرمایید. اجازه بدید من همین مطلبم تموم بشه. اگر مربوط به مسائل الان نیست بذارید مطلبمون تموم بشه، کلاس رو جمع بکنیم، بعدش من در خدمتم. ما یک موضوع هم داریم مربوط به ذخیره سازی اطلاعاتمون توی دیتابیس هامون. این که ما بتونیم یک سری اطلاعات رو توی گوشی کاربر ذخیره بکنیم یا به صورت آنلاین ذخیره بکنیم که کاربرمون هر جای دنیا بود بتونه به اونها دسترسی داشته باشه.
اگر بخوایم توی گوشی کاربر ذخیره بکنیم از تاینی دی بی ها استفاده میکنیم. تاینی دی بی ها دو تا دستور دارن به صورت کلی. یه دستور دارن به نام store value، یه دستور دارن به نام get value. ما میایم دقیقاً اینو تشبیه بکنید به متغیرها. مثل این متغیر در نظر بگیرید تاینی دی بی رو. ما برای متغیر یه اسم در نظر میگیریم، یک مقدار. توی تاینی دی بی هم همینه، یه تگ در نظر میگیریم، یه ولیو. پس تگش رو میذاریم مثلا بالفرض میذاریم یوزر نیم، مثلا یوزر آندرلاین نیم، و ولیوش رو میذاریم مثلا، حالا اگر متن داشتیم که هیچی، اگر نمیذاریم مثلا نام .txt.text. این شد اسم کاربرمون. باز یکی بعدی فامیل کاربرمون که طبیعتا به جای یوزر آندرلاین نیم میشه یوزر آندرلاین لاست نیم. و برای دریافت اطلاعات هم همینطوره. مثلا یه متغیر داریم، میایم میگیم این متغیرمون برابر باشه با get value بکن. یه تگ ازمون میخواد مثل همین اسم متغیره. get value بکن چی رو؟ همین اسمای تگایی که گذاشتیم. یوزر نیم رو برام get value کن. آنن برامون از داخل گوشی کاربر یه سری دیتا ها رو ذخیره میکنه و یه سری دیتا ها رو دریافت میکنه. این مربوط به دیتاهای آفلاین که اطلاعات داخل همون گوشی کاربر قابل دسترسی هست. یه سری از مواقع ما نمیدونیم کاربرمون کجای دنیاست. ممکنه یکی تو ایران باشه، یکی تو تهران باشه، یکی تو آلمان باشه و غیره. میایم از دیتابیس های آنلاین استفاده میکنیم. یکی از ساده ترین و در دسترس ترین دیتابیس ها دیتابیس کلود دی بی هست. ما توی این دوره کلود دی بی رو چون داشتیم قبلا، حالا باید برسیم، ولی من ترجیحم اینه که کلود دی بی رو خیلی کار نکنیم، با یک مدل دیگه ای کار بکنیم. دلیلش رو هم میگم چون واقعا کاربردی تره براتون. ولی در این حال حالا باید ببینیم شرایط نوع دوستان و با قولی کلاس در چه حد و حدودی میریم جلو. روی کلود دی بی ها یا دیتابیس های آنلاین هم تقریبا مشابه همین رو داریم. یعنی یک گزینه داریم به نام استور ولیو. میبینید مشابه همینه. این هم یه تگ داره طبیعتاً و همزمان یه مقداری رو میگیره. در کنار این یه گزینه هم داریم به نام get value. ولی get value رو اگر نگاه بکنید نمیتونیم به یک متغیر اطلاق بکنیم. خودش یه دستور جداست. دلیلش رو الان عرض میکنم. get value رو هم میزنیم مثلا تگ دوباره یوزر نیم. این هم گفته اگر این تگ رو پیدا نکردم چی برگردونم برات. مثلا ما میزنیم خالی، یه صفحه، یک متن خالی بدون هیچی، یا مثلا میذاریم صفر. این رو بعد قراره چک کنیم. حالا چرا این مدلی شد؟ ما الان اینو گرفتیم، مقدارش کجا رفت، کجا استفاده کنیم؟ دلیلش چیه؟ ما زمانی که داریم از تاینی دی بی استفاده میکنیم سورس دیتامون، سورس دیتابیسمون دم دستمونه، توی همین گوشی موبایلمونه. همونجا گرفته میشه، همونجا ذخیره میشه، همونجا خونده میشه. ولی زمانی که داریم از دیتابیس های آنلاین استفاده میکنیم ممکنه اینترنت قطع باشه، ممکنه اینترنت سرعتش ضعیف باشه، ممکنه سرورمون خراب باشه و هزار و یک دلیل دیگه که ما ساده ترین دلیلش رو این میگیریم که سرعت اینترنتمون معلوم نیست چقدره. این دیتا رو وقتی میخواد به سرور بفرسته و بهش بگه فلان تگو بهم بده نمیدونیم چقدر زمان میبره. پس زمانی که میخوایم از دیتابیس آنلاین یه دیتایی رو گت کنیم، اول دستور گتش رو مینویسیم روی مثلا دکممون.
دوباره میایم روی کلود دی بی، یه تگی داره به نام got value. این تگ got value رو میاریم، گرفتید تا اینجا؟ حالا اینجا توی آرگومان value مقدار رو برامون نوشته، یعنی ما باید اینجا بیایم بگیم این متغیرمون برابر باشه با این ولیوه و بقیه دستوراتمون که طبیعتاً توی همین بخش گات ولیو انجام میشه. یعنی بالواقع چون که پروسه دریافت اطلاعاتمون ممکنه زمان بر باشه، پس ما ادامه دستورمون رو موکول میکنیم به زمانی که اینا انجام شدن. دلیل بهترش رو اگر بخوام توضیح بدم بهتون چیه؟ ما اینجا میایم میگیم هر بار که get value کردی، اینو حالا تستم بکنید، حتما توی اپ اینونتر معمولی میشه تستش کرد، تستش بکنید تا جلسه فردا باز کاملتر کار میکنید. مثلا میگیم همون لحظه که get value کردی، نام دو دات تکستمون رو به جای متغیره، نام دو دات تکستمون رو برابر بکن با همین مقداری که گرفتی. خب اینا همشون توی یک مثلا رویداد کلیک این دکمه اتفاق افتاده. مثلا ما فکر میکنیم اینجا اتفاق افتاده و همینجا دستوره برامون اجرا میشه. خب حالا اگر توی این یکی ما بیایم توی دستور مثلا کلیک استور ولیو رو بزنیم، گات ولیو رو هم بزنیم و همینجا بیایم بگیم نام دو دات تکست مساوی، اولا که چیزی نداریم بگیم مساوی چی، ولی گیرم هم که چیزی داشتیم، سرعت پردازش سی پیو گوشی 100% از سرعت پردازش و سرعت اینترنت ما بالاتره، پس به آن و لحظه نمیتونه به ما مقدار بده. ما این رو مجابیم توی این بخش بذاریم تا بگیم هر زمان اینترنت اوکی شد، تو رفتی دیتا رو فرستادی سرور، از سرور جوابت رو گرفتی و نتیجه حاصل شد، حالا بیا توی تکست باکس مقدار رو برای ما قرار بده. این هم از دیتابیس های آنلاین تا این بخش. بازم برای دوستان تاکید میکنم حتما ویدیوها رو یک بررسی اجمالی انجام بدید تا در واقع برای جلسات فردا به بعد که داریم حرفه‌ای تر کار میکنیم روی این ماجرا به مشکلی بر نخوریم. توضیحات امروزمون تمومه. اگر سوالی هست من در خدمتتون هستم.